ماه رمضان نهمین ماه از سال قمری و مقدسترین ماه‌ها در دین اسلام است. در این ماه مسلمانان روزه می‌گیرند، یعنی از آذان صبح تا به آذان مغرب از خوردن و آشامیدن خودداری می‌کنند. در همین ماه الله جل جلاله فرستادن پیغام خود را برای ما آغاز کرد که در مدت 23 سال تکمیل شد و به شکل کتاب جمع‌آوری شد که ما و شما به نام قرآن یاد می‌کنیم. روزه گرفتن در رمضان یکی از 5 رکن اسلام است. این ماه زمان برای نزدیکی بیشتر به الله تعالی، دعا، نماز، تلاوت قرآن و کمک به فقرا است. مسلمانان در این ماه بیشتر از هر وقت به کارهای نیک می پردازند و از انجام کارهای ناپسند و بد دوری می کنند. در رمضان هنگام سحر غذا می خورند و بعد از آذان صبح آغاز به روزه می کنند. هنگام غروب آفتاب با شنیدن آذان مغرب و یا شام روزه را با غذا و نوشیدنی های سبک مانند خرما و آب باز می کنند که به آن افطار گفته می شود. شبهای رمضان با نماز مخصوص به نام تراویح و شب زنده‌داری در شبهای قدر همراه است. شب قدر یکی از شبهای مهم ماه رمضان است که در آن نزول قرآن آغاز شد و عبادت در آن بهتر از 1000 ماه است. در این ماه مسلمانان تلاش می کنند رفتارهای خوب خود را تقویت کرده و به فقرا و نیازمندان کمک کنند. روزه گرفتن برای اطفال، افراد بیمار فرض نیست، اما آنها می توانند با انجام کارهای نیک مانند کمک به دیگران و خواندن قرآن در این ماه مشارکت داشته باشند. ماه رمضان در نهایت با جشن عید فطر به پایان می رسد که روز خوشحالی و شکرگزاری است. در این روز مسلمانان نماز عید فطر را به جا می آورند و به نیازمندان زکات فطره می دهند. رمضان ماهی است که انسانها را به تقوا، صبر و مهربانی دعوت می کند. روزه نه تنها یک عبادت بزرگ بلکه یک برنامه کامل برای اصلاح روح و جسم انسان است. و حال توجه می کنیم که چرا جنتری هجری و یا قمری را مسلمانان تعقیب می کنند. بسیاری از عبادات و مناسبات های مسلمانان بر اساس ماه‌های قمری انجام می شوند. از جمله رمضان با دیدن هلال ماه آغاز می شود. عید فطر و عید قربان زمان آنها بر اساس تقویم قمری تعیین می شود. حج در ماه ذوالحجه 12مین ماه قمری انجام می شود. این عبادات نقش اساسی در اسلام دارد. مسلمانان باید تقویم قمری را دنبال کنند تا آنها را در زمان درست انجام دهند. الله تعالی در قرآن کریم می فرماید: بدون شک تعداد ماه‌ها نزد الله 12 ماه است از روزی که آسمان‌ها و زمین را آفرید. و در جای دیگر می فرماید: از تو درباره هلال‌های ماه می پرسند. بگو آنها وسیله برای سنجش زمان برای مردم و حج هستند. تقویم قمری و محاسبات پیچیده نجومی یا تغییرات فصلی وابسته نیست و همه جوامع حتی در مناطق بیابانی می توانند فقط با مشاهده ماه نو زمان را تعیین کنند. چون تقویم قمری هر سال 10 تا 11 روز زودتر از تقویم شمسی حرکت می کند، مناسبت های مانند رمضان در فصل های مختلف سال قرار می گیرند که باعث می شود مسلمانان در شرایط متفاوت اقلیمی روزه بگیرند و تجربه متفاوت از این عبادت داشته باشند. این نظام گذرا بودن زندگی دنیا و اهمیت تسلیم شدن در برابر اراده الله را به یاد مسلمانان می آورد. مسلمانان از تقویم قمری پیروی می کنند زیرا این نظام در قرآن ذکر شده، توسط پیامبر صلی الله علیه و سلم استفاده شده و برای انجام عبادات اسلامی ضروری است. همچنان برای تشخیص حرکت آب و زراعت این تقویم راهنمای دقیق تر است.
همان گونه که به استقبال برکات رمضان می رویم، بیایید از این ماه برای تقویت ایمان، نیکی و دیگران و طلب مغفرت استفاده کنیم. امیدوارم این رمضان برای همه ما سرشار از آرامش، رحمت و پاداش‌های بیشمار باشد. فراموش نکنید که ویدیو را لایک کنید و اشتراک بگذارید و برای محتوای بیشتر کانال را سابسکرایب نمایید. تا دیدار بعدی موفق و در پناه خدا باشید. رمضان مبارک.